زبانم را خرابانم بکن اما مسوزان آشیانم را وگردن بس تایی چون ریش تا بر پا زنجیرم مروت کن اجازت ده که بیشایم زبانم را مروت کن اجازت ده که بیشایم زبانم را در این کنجی پرپستون از گلیسان سوختم مردم در این کنجی پرپستون از گلیسان سوختم مردم خبر کن ای سبا از بام میذارم باغبانم را خبر کن ای سبا از بام میذارم باغبانم را تنهایی دلم خون شد ندارم من همی رازه که دل ریسد برای دوست دارم داستانم را که دل ریسد برای دوست دارم داستانم را ایا صیاد شرم کن مرنجانیم جانم را پرو بالم بکن اما مسوزان آشیانم را. چه سطرهای خوبی که استاد لاهوتی گفتند و من فکر میکنم که شعر استاد لاهوتی آن مشاهده ها، سوز و گداز ها، سطرهایی که استاد انشا کرده بودند و در شعرشان افاده کردند در همه حالت های زندگی و درد مردمان میخورد. و همه شعر ایا صیاد را در کجای خوانده بودم که
استاد لاهوتی در استانبول سال 1918 نوشته بله. امپریالیسم جهانی را همچون صیاد تصویر کردند، پیش نظر آوردند که سوی وطن آن کس ایران با چشم طمع و حرص می نگریست. امپریالیسم را صیاد گفتند و ایران را صید تصویر کرده بودند. تمام سرگذشتی استاد لاهوتی با یک بیتش مناسب است. مثلا بیت دارد: در جبهه مبارزه عمرم تمام شد، دوران تیغ و آتش و خون بود زمان من. اینقدر شاعر احساسی بود و کدامی که یک بسیار غزل خوبش که امروز هم به زندگی امروز ما منسوب است، که سال 1914 در کرمانشاه نوشته است: وطن ویرانه از یار است، یا اغیار یا هر دو. مصیبت از مسلمان هاست، یا کفار یا هر دو. همه دادی وطن خواهی زنند، اما نمیدانم وطن خواهی به گفتار است یا کردار یا هر دو. یه بسیار شعبیدهای خوب داره و در آخر به مطلب چنین ختم شد که تو را روزی به کشتن میبرند ناچار لاهوتی، زبانی راستی یا طبع آتشبار یا هر دو. و وقتی که این را می نویسد استاد را حبس میکنند و تمام شهری اهالی شهری کرمانشاه به سوی محبس میشتابند و التجا میکنند که شاعر را آزاد کنید. در همه وقت و در همه عصر خلق بزرگ است. حاضر که ما صحبت ما را نو آغاز کردیم، شروع صحبت ما است. من میخواستم که در ابتدا یک سرود نوی شما را، یک سرودی که بسیار با احتراس بلند آفریده شده است شنویم. شعر ایجاد کردیم همراه پسر، همراه رحمت الله. عاقبت در سینه ام دل از تپیدن باز ماند، بس که پر زد در قفس این مور از پرواز ماند. این یک شعبه بسیار خوب دارد: سوختم از خاطرم زنگ کدورت بر نخواست، رفت خاکستر به باد آینه بی پرداز ماند. و در آخر مصرعش مطلب چنین ختم میشد غزل صاحب تبریز که خاموشی صاحب کلید بستگی های دل است، بلبلی ما در قفس از شعله آواز ماند. این وصل را هجران مکن، سرخوشان عشق را نالان مکن. باغ جان را تازه و سرسبز دار، قصد این مستان و این بوستان مکن. چون خزان بر شاخ و برگ دیل مزن، خلق را مسکین سرگردان مکن.
شمع خویش را بر هم مزن، دشمنان را کور کن شادان مکن. کعبه اقبال این خلق است بس، کعبه امید را ویران مکن. نیست در عالم ز هجران تلختری، هرچی خواهی کن لیکن آن مکن. ای خدا این وصل را هجران مکن. عاقبت در سینه‌ام دل از تپیدن باز ماند، بس که پر زد در قفس بیرمور از پرواز ماند. عاقبت در سینه‌ام دل از تپیدن باز ماند، بس که پر زد در قفس این مرغ از پرواز ماند. رفت ایام شباب و خارخاری او نرفت، مشتی خاشاک ز سیل و بهاران باز ماند. مشتی خاشاک ز سیل و بهاران باز ماند. ناخونه بر دل نزد ما را در این عالم کسی، ناخونه بر دل نزد ما را در این عالم کسی. نغمه محبوبی ما در پرده این سازمان، نغمه محبوبی ما در پرده این سازمان. مرد حق را شناسد زاهدی خود ناشناس، چون رسد در دیگر هر کسی از خود باز ماند.
چون شناسد زاهدی خود ناشناس چون رسد در دیگر هر کسی از خود باز ماند سوختم از خاطرم زنگی کدورت بر نخواست رفت خاکی سر و باد آینه به پرداز ماند رفت خاکی سر و باد آینه به پرداز ماند خاموشی صاحب کلیدی بستگی پای دل است خاموشی صاحب کلیدی بستگی پای دل استی بلبلی ما در قفس از شوره آواز ماند بلبلی ما در قفس از شوره آواز ماند عاقبت در سینه‌ام دل از تپیدن باز ماند بسیار سرود عالی و مؤثر بود. سرود نوی که حاضر شما خواندید که یادینم. من تقریبا 7-8 سال مقدم در یاد دارم که شما یک ملاقات داشتید با ساکنان ناحیه کافرنیهان، با مخلصان خود و همان وقت این ملاقات بسیار صمیمی، گرم و خوب گذشت و در یادم هست که در نظر خیلی جوان، بردم و زیبا می نمودید. تقریبا یک جوان مرد 40 ساله برین. چند روز پیش از خزینه تلویزیون همین ثبت ملاقات را من دریافت کرده تماشا کردم و بار دیگر به چهرهتان نظر کردم. در آنجا یک سرود خواندید. سرود عید بالای عید نام داشت، همراه شاگردانتان میرزا وطن و فیضلی. بله. و تمام اهل زال از جای خود خسته همراه شما شادی و خرسندی کردند، هم‌آوازی کردند. اون وقت همتون نظر کردم موی سری شما تقریبا چند دانه سفیدی داشت و خلاص همه سیاه بودن. برادر امروی آدم بسیار ناعیان میگذرد. کدامی که خواجه حافظ یک بیت خوب دارد: بینشین بر لب جوی و گذر عمر ببین که نشارت ز جهانی گذران ما را بس. و شاعر بسیار خوب گفته است: آه کشید غمزده پیری سفید مو، افگند صبحگاه در آینه چون نگاه، در لا بلای موی چو کافوری خویش دید، یک تاری مو سیاه. در دیدگانی مضطربش اشک حلقه زد، در خاطراتی تیره و تاریکی خود دوید. 30 سال پیش نیز در آینه دیده بود یک تاری مو سفید. در هم شکست چهره مهنت کشیدهش، دست به موی خویش بود گفت وای. اشک بر روی آینه افتاد ناگهان، بگریست های های. دریای خاطرات زمانی گذشته بود، هر قطره که بر رخ آینه می چکید. در کام مرگ
زجه مردی غریق را از دور میشنی. طوفان فرو نشست ولی دیدگان پیر میرفت باز در دلی دریا به جستجو. در آبهای تیره اعماق خفته بود یک مشت آرزو. این دنیا همین است، میگذرد. 30 سال پیش در بین مویهای خود یک تاری سفید دیده بود. 30 سال بعد یک تاری سیاه، یک تاری سیاه پیدا کرد. این از زندگی، نقش روزگار، نقش عمر است. این است. قدامی که یک حالی باز تکرار کردم، باز با انا لاهوتی میگذرم. اون سفیدی پدرم بسیار یک شعری لاهوتی را دوست می‌داشت و تکرار به تکرار میخوان. اشک من در دیده و می در سبو باقی نمان، آه من در سینه و دم در گلو باقی نمان. دیده ام در انتظار ماه رویت شد سفید، از سیاهی در سرم یک تار مو باقی نمان. همین است زندگی، همین است. اگر شما زید نباشید دکه آدینه، همون لحظه ملاقات شما رو، همون جایی که به من معقول شد یک بار به بینندگان نشاندیم، بینند که چند سال از این مقدم، از این پیشتر استاد آدینه هاشموف چه خیل بودند. تشکر بسیار. حالا با یک سرودی دیگر، اید بر بالای اید، شعر شاعر شنبه‌زاده. تشکر. زیر چرخی نیلگون تا جان وطن داریم و گوشی جان بر صورتی اهلی وطن داریم و گوشی جان بر صورتی اهلی وطن داریم و از شجاعت مندی خلقی توانایی دیار، از شجاعت مندی خلقی توانایی دیار، سرفرازی ها به هر یک انجمن داریم ما، سرفرازی ها به هر یک انجمن داریم ما. شب در عرصه مهنت پی نامونشان، روز شب در عرصه مهنت پی نامونشان، کوششی مردانه نیستی تهمتن داریم ما، کوششی مردانه نیستی تهمتن داریم ما. زیر چرخی نیلگون تا جان وطن داریم ما، گوشی جان بر صورتی اهلی وطن داریم و گوشی جان بر صورتی اهلی وطن داریم و بسیار اشعار استاد لاهوتی رو میپسندیدند. سببش چی بود که به لاهوتی شاعرای بزرگ ما زیاد داریم و به لاهوتی اینقدر مهر و محبت پیدا کردن، اینقدر توجهشان زیاد شد. براستی از مقدمه اول تا آخر تمام لیریک و غزل‌های استاد لاهوتی رو از بر می‌دانستند و شاید همین بود که من هم دلبستگی دارم به لاهوتی. پوشیدن است که مثلا تمام عالم نویسنده های امروزه ما هم می‌دانند لاهوتی بسیار شخص بزرگ بود، اساسگزار نظم تاجیک بودند و به هم اینقدر شکنج دادند. کدامی که سال 49 وقتی که فرار کرده از تاجیکستان به مسکو می‌رود و سال 53 حتی حکم قتل هم کردند. بسیار رهبر همون وقت آصف استالین دوست می داشتن لاهوتی را. وقتی که همون روی خط حکم قتل را میخواند
میبینه که در آنجا نام لاهوتی هم است و اظهار میکنه که این آدم انقلابچی است، این آدم مسافر است، این آدم شاعر است، شاعر را پراندن اوبال است. از همون روی خط میزنن. بله خط میزنن و من بسیار در این خصوص گفتن نمیگذارم و عاقبتش همین که سال 57 بگاهی کمی ناجور بود است لاهوتی و گیو لاله پسرش دخترش لاله گیو خبرگیری همراهی همسرش بانو میان و مثلا یک گپی که خیلی پرش گپ میزند، اظهار میکند به فرزنداش که همین شب خواب دیدم که من در سلین آباد هستم و قطعی دوستانی تاجیکستانی چای می نوشم، چرا که در خواب میبینم و در بیداری یک تاجیک خبرم نمیگیرم و با پس میگردن ساعت 5 سحر در بالای دست یک خانمی روس در بیمار خانه جان میدید و وقتی که از خانمی روس از امو خواهر مشفق میپرسن که هیچ نفهمید دیگه یگان سخن گفت یا نه و همه قدر اظهار میکند گپ میزند که من نمیدونم با فارسی یک 15 دقیقه گپ زده از دنیا درگذشت و این عجب است که او چی گفت چی وصیت کرد نامعلوم. این است تقدیر آخران لاهوتی. استاد لاهوتی یک شعر دارند تقریبا چین عباره ها دارد، این در زدم آن در زدم. این را با فکرم ممکن مومن قنات بزرگ در کتابی که برای لاهوتی نوشته است نشر است، بسیار شعر خوب است. سالها در جستجوی حق بهر در سر زدم، کس ندیدم هر قدر این در زدم آن در زدم، در همه دنیا ننام از راستی بود نه نشان، هی شدم ناامید از این در هی دری دیگر زدم، هر کی را دیدم برای نفس شخصی میدوید، گاه بنوگی خامه گاه بادمی خنجر زدم. چنین شعر هم دارد استاد. و همین شعر این در زدم اون در زدم گفتنشون همون حالتهای آخرین سالهای آخرین حیات خود در نظر داشته، گفتن که در زندگی اینقدر سرسام شدم و اینقدر اذیت کشیدم و آخر مثلا به تاجیکستان مثلا تاجیکستان خود دوست می داشتن، امید دلی رمیده من گفتگی بودن. چرا لاهوتی مثلا امید دلی رمیده من مثلا با دختر خوجندی با یاری مسشاهی و لاله های مثلا بدخشان روشنی بار از روشان نسل رخشان را ببین، لاله های نورس خاروق و روشان را ببین، همه را یک میدی لاهوتی و بسیار خدمتی با سزا که از درباره برقرار کردن ریسپوبلیک کشیدن تاجیکستان. پدرتون حافظ مردمی تاجیکستان بودند. سال 1960 با عنوان حافظ خلقی سرفراز شده بود و سال 63 من. شما از اون کس سرود باقی مانده است که امروز بسیار گپ خوب گفتید. همین خیلی ما مثلا تربیه داریم که یک برادری مثلا از دنیا گذشتگی دارم، بسیار حس احترام نسبت به من داشت، ژورنالیست شاعری زبردست تاجیک غایب سفرزاده. یک دو بیتی خوب دارد که از دیده که رفت بعد افسوس خوریم، در سینه خویش نیش جانسوز خوریم، تنها تیر ماه یاد نوروز کنیم، تنها شب تار ما غم روز خوریم. من حاضر افسوس وای به نزدیکی محمد سیفالدینویچ به من اظهار کرد که 100 سالگی مکه شریف جوره میشه. چی نشان میاد که یگان آثار هست در رادیو یا تلویزیون که آثار خوب، یگان نوار خوبی هست نیست. سرودهایشون بله سرودها که هستن اما در ایام پیری ثبت شدن و بدبختانه از پدر من ثبت نمانده است، نه در رادیو، در خانه من دارم، نه که در کجا باشد، جز حرکت وعده میدم حرکت میکنم همون ثبت یافته و مردم من پیشکش کنم. یگان سرود یا آهنگ حاضر از مال پدر همچون نمونه خوانده میتوانید برای رویش همون کسا میتونم خوانده. التماس اگر انا چی رقم میخوان مرحمت من میخونم.
به روی تیم نسا بر پیداست ندیل بر عشقی تیم نه کل بر جاست ندیل این غم کی مراست کو ای قافس نغمی این دل کی تراست سنگی خاراست ندید بین تا به دیلم زاند تیمه رو چی گذشت او کی داند که در دیلم زیو چی گذشت تیر افغان رازی در دی آهو چی خبری آهو داند که در دلی او چی گذشتی در عالمی به وفا کسی خورم نیست شادی و نشاد در بنی آدم نیست اون کس که در این زمان نه او را غم نیستی یا آدم نیست یا که از این عالم نیستی ای چشمه شوخ که جان فضا می آیی ای پیغامی که داری از کجا می آیی ای مانندی سریش که من نهان از مرد می آهسته و نرم به صدا می آیی تشکر. این همی رقم میخوام اکای آدینه من باوری دارم که اون هنری بزرگی که شما دارید این خودش میراثی بی‌بهای پدر در این زندگی است و تمام صنعت و هنرمندی اون کس در هنر شما ifade یافته است. یک سوال دیگر از شما کردنی بودم. همین حاضر اگر گویند که اکای آدینه
در فلان جا کرسی رئیسی گذاشته شده است و در فلان جای دیگر توی برپا شده است. اگه آدینه انتخاب بکنید گویا نگر شما کدامش انتخاب میکنید؟ توی میگم. کرسی رئیسی یا توی را؟ توی. چرا؟ چرا که هنری من است. من صنعتکار هستم، من خدمتگار خلق هستم، باید که به خدمت خلق شتابم. پس چرا اینقدر آدمان سوی منصب و مرتبه میل میکنند؟ اینقدر وظیفه های بلند دوست میدارند، منصب دوست میدارند و همین خیلی یک گپی حکمت خلقی هم هست که هر قدر بلندتر برای خدا نکرده افتاده مونه همون قدر سختتر آمده به زمین میزنی میگویند. حافظ بزرگوار میگوید که شکوه تاج سلطانی که بیم جان در او درج است، بله. کلاه دلکش است اما به ترک سر نمی ارزد. بله. یا اینکه خود شما هم یک در کدام یک سرودتان میگوید که از این کلاه به جز دردی سر نماند. نه، رفتن سیدا به صد افسوس اهل جاه، کلمه جاه جلال منصب. رفتن سیدا به صد افسوس اهل جاه، بر سر از این کلاه به جز دردی سر نماند. این است نتیجه. چرا آدمان اینقدر میل میکنند؟ حیران ماندم، حیران. این قصه بسیار قصه دراز است. در یک مثلا غزل خواجه حافظ هم است: ای هدهدی صبا و صبا می فرستمت، بینگر که از کجا و کجا می فرستمت، ساقی بیا که هاتفی غیبم به مژده گفت، با درد صبر کن که دوا می فرستمت. و افسوس که وقت باشد که من مضمون این غزل خواجه را به مردم گفت. یک روایتی هم دارید، نمیدانم مال کدام شاعری ما باشد، در اونجا همه خیلی یک خلاصه هست که خوشچین می بودم و شاه نه. این در همون قصه سلطان جمجمه هست. این رقم است که همون سلطان جمجمه، من اصلا همین قصه های مدحی را بسیار میدانم و پیشم میخواندم و پیش وقتا کمی اجازه نمیدادن، به هر حال من میخواندم. اونجا این خیلی رقم گپ است که با سلطان جمعه عیسی پیغمبر دچار میشود و میبیند در حال تباه، میبیند در بیچارگی بینوایی میبیند. بعد حکایت میکند که تو کی بودی و چی شدی و چرا اینقدر محزون هستی، اینقدر حتی از عقل بیگانه شده ای. بعد اظهار میکند که مسئله همین بایگریش چنان نقل میکرد که حتی قارون در پیش سلطان جمجمه یک گدا بود، هیچ بوده است. هیچ بوده است. بعد سوال میکند که با این قد در دولت سولت تو چی دیدی و چی شدی؟ و با یک بیت سلطان جمجمه جواب میدهد: کاش که 100 آهو بودم جاه نه، خوشچین می بودم و من شاه نه. جواب میدهد به عیسی پیغمبر. و بعد عیسی پیغمبر سوال میدهد که با این قدر دارایی دولت سولت چطور مثلا جان داده، چطور از دنیا گذشتی؟ بعد سخن میکند: گفت چون هنگام جان دادن رسید، موسمی در خدمت استاد رسید، چتر شاهین بر سرم ابراشتن، طوق اطلس بر سرم انداختن، از طبیبان و حکیمان عالمان، جملگی می آمدن پیر و جوان، هر یکی می آمدن نزدیکی ما، داروها کردن نمی یافتم شفا. هاتف، کلمه هاتف خبرنگار خداست. بله. هاتف آواز دادک آن زمان، مرگ را در ما نیابی در جهان، شربت این مرگ می باید چشید، مرگ را در ما کجا یابد طبیب. بس که بگذشت 7 روز اندر میان، صورتی پیدا شد از آسمان، صورتی منکر و نکیر 14 سر و بالا بود، رویش سوی من است. حیوتش اول زبانم را گرفت، چنگ زد بر سینه جانم را گرفت. و ها کذاها. همین خیلی رقم مصرع ها دارد که این 400 مصرع است. یعنی من با تمام زبان دراز گفتنی هستم که تربیه اینها بیشتر است. این یعنی پیش
همین شاعران صوفی را خواندن نمیمونن، از احمد جامی، مثلا شیخ سنایی، مولانا، شمس تبریز یا عطار نشاپوری، همینا را نمیموندن. و صد شکر که حاضر اجازه است مرحمت کسی میتواند بخواند. این تربیه اینا بیشتر است. شما را فکر هم من. وقتی که همین چیزهای پیشتر میخواندید به اندازه ملامت میکردن و میگفتند که این چیزها اینقدر چیزهای نامطلوب هستند. حتی از یادم نمیرد حاجی حسین بزرگ را که در تمام ایران و افغانستان و پاکستان معلوم و مشهور است، من یک ربایی حاجی آوردم از افغانستان، مثلا آن مه که غلامی حلقه در گوشم کرد، یک جور از جام وصل مدهوشم کرد، چون دید که مبتلا و عاشق شده ام، بیگانه شده دیگر فراموشم کرد. در تمام مشرق پریش هستند. و وقتی که در زیر محرری سید عمر سلطان همین کتاب از چاپ برآمد، او را مذمت کردند که این بوی صوفیانه داره، صوفیزم است، یعنی چرا این کتاب را چاپ کردی؟ همین خیلی گپا آمدن. یکی حاضر عدد نشرش کم بود، همه کتاب حاجی میخوان دریافت نمیکنند. یا خود به نزدیکی من یک شعر حاجی را ثبت کردم، یک بسیار شعبه زیدردی به کسی ای ناله تا کی به اثر ریزی. همین غزل یک شعبه خوب دارد. اگر تاج سری فخفور از قیصر کمر گیری، چجم روزی به دست سام آن گندم کاریدیم، گندم شما زغیر یا جو نمیشد، گندم میگه. دردی به کسی نالت تا کی به اثر ریزی، چی باشد چون شوی بردا من از مژگانی تر ریزی. زی دردی به کسی نالت تا کی به اثر ریزی، باشد چون شوی بردا من از مژگانی تر ریزی. وفای گلشنی هستی ندارد صرف چندانه، وفای گلشنی هستی ندارد صرف چندانه، که همچون غنچه تا لب را کنی خونی جگر ریزی. که همچون غنچه تا لب را کنی خونی جگر ریزی. اگر تاجی سری فخر از قیصر کمر گیری، اگر تاجی سری فخر از قیصر کمر گیری، شجم روز به دستی سام آن تیغ و کمر ریزی. شجم روز به دستی سام آن تیغ و کمر ریزی.
غفلت آزمایی ها نشد راه کسی روشن شب و شب همچه شب نمخیز تا فیضی سحر ریزی بی غفلت آزمایی ها نشد راه کسی روشن شب و شب همچه شب نمخیز با فیضی سحر ریزی فیزوی خشکی زاهد من نیه حاصل نمی گردد فیزوی خشکی زاهد من نیه حاصل نمی گردد مباد بر این حیول و صورتی رنگی دیگر ریزی مباد بر این حیول و صورتی رنگی دیگر ریزی مکن حاجی تمنایی وصالی گلرخان هرگز مکن حاجی تمنایی وصالی گلرخان هرگز مباد از ناله همچون بلبلان سوزی جگر ریزی مباد از ناله همچون بلبلان سوزی جگر ریزی زی دردی به کسی نالتا کی به اثر ریزی مرادی ما نصیحت بود و گفته حوالت با خدا کرده رفته حوالت با خدا کرده رفته سروی بستان بر قامتی بلندش همه سید عقل گیرند خمی زلف چون کمندش همه سید عقل گیرند خمی زلف چون کمندش چه درخت قامتش دید سبابا هم برآمد سبابا هم برآمد چه درختی قامتش دید سبابا هم برآمد سبابا هم برآمد زی چمن نره سروین فیزی بیخ بر نکندش زی چمن نره سروین فیزی بیخ بر نکندش گرمان قدر بودی که زی دوست برکنم دی
نشنیدم از دشمن سخنان ناپسندش نشنیدم از دشمن سخنان ناپسندش که پادشاه حسنین نظر به بندگان کن نظر به بندگان کن که پادشاه حسنین نظر به بندگان کن نظر به بندگان کن حذر از دعای درویش شکر نیازمندش حذر از دعای درویش شکر نیازمندش شکرین حدیث سعدی بری او چقدر دارد شکرین حدیث سعدی بری او چقدر دارد که چه 9000 توتی مگسن پیش خندش که چه 9000 توتی مگسن پیش خندش خجیلت سروی بستان بر قامتی بلندش همه سیدی افت گیرد خمی زلف چون کمندش مولانای بزرگ یک گپ خوب دارد که کردم از عقل سوال این که چی باشد ایمان عقل در گوش تنم گفت که ایمان ادب است ادب که نباشد به شما ایمان چیه چنین است مثلا بزرگی شعر فارسی داریم. تشکر. که یادینه همین مصیبت و گرانی های روزگار که به سری مردم ها اومد بسیار مردم اهل هنر و فرهنگ خارزار شدن سرسان شدن مثلا شما حاضر در دوشنبه جوریبگ مرادف در خجند ظفر ناظموف در خانه خیش و تبار کرامت الله یک حافظ بسیار ناتکراری دوستداشته مردم جوانی مر شد دولتمند خالف در اذیت است چرا اینطور شد؟ در این سوال شما من یک غزل صاحب تبریز باز به خیال میاد میگوید که مرغان نغمه سنج جلای وطن شدند جز بیضه شکسته در این آشیان نماند صاحب زبان خامه و کام دوات کش که امروز چون سخن طلب در جهان نماند. من درباره همه اینا گفته نمیگذارم. مثلا پیش از سفر برنا اسحاق و من با اون کس واخوری داشتم و گفتم که اپا جان من 55 سال عمر دارم شما 65 سال چی می شود که نروی؟ گفتی همون محترم جوریبگ مراد که شما را تاجیکستان برنا کرد بله. چی می شود که نروی؟ گپ نزده فقط یک ژمپری سرخ در امو تنش پوشیده بود امو آب چشم با امو ژمپر همه خیلی جاری شدن کرد فقط یک با گریه من را جواب داد سخنی نگفتم فقط با آب چشم من را تسکین داد و تسلی داد. گپ نغز استاد ابا عبدالله رودکی است که چون تیغ به دست آری مردم نتوان کشت. چرا اینکه نزدیک خداوند بدی نیست فراموش. عیسی به ره دید یکی مرده فتاده حیران شد و بگریست به دندان سر انگشت گفتا که کی را کشتی تا کشتش دیزار تا باز کی او را بکشد آن که تو را کشت انگشت مکن رنجه به در کوفتنی کس تا کس نکند رنجه به در کوفتند مش. آینا را فهمیدن در کار دانستن در کار و همین میبخشید مثلا ساحه ما علم فرهنگ صنعتکار عالم نویسنده باید که به یگان کاری ناسزا دست نزنند. من شما در صحبت گفتم که یک
2 سال پیش یک فیلم رفیقان ازبک را من تماشا کردم، حمزه نیازی. حمزه نیازی در همون فیلم یک جاسوسی است که در منحریش دارد. اینقدر خیانتگار است که وقتی که حمزه میخواهد همون را با تپانچه پراند، وقتی که همون چرتکی تپانچه را زیر میکند، همون نوگی همون تپانچه این خیلی سرخم میشود. 3 بار همین خیلی میخواهد پراند که همون با طریق همین زبان روسی بگیم همون ستوالش پایان میشود. چرا؟ چی مضمون است؟ مضمون این است که شاعر، عالم، نویسنده، صنعتکار آدم نمیکشند، خیانت نمیکرد. اگر حمزه همون را میپران، در تاریخ میماند که حمزه نیازی آدم بود. برای همین از ما کسی حذر نکند. ما فقط همراه خلق هستیم، سوز و گداز خلق را ما ترنم کنیم و در شادی شاد باشیم، در خرسندیش مثلا خرسندی کنیم. یگانه مقصد ما این است. سالهای 23 و سالهای دشوار زندگی تاجیکستانی نوبنیاد بود. اون وقت بسمچگری در رواج بود، لیکن مردم می اومدن. بله. از سمرقند استاد عینی به دوشنبه می اومد، از مسکو استاد لاهوتی، طرزی که گفتیم تاجیکستان امید دلی رمیده خود دانسته اومد. از بخارا استاد اکرامی، از چوست اولوزاده، از کانیبادان توفه فاضل و همه به دوشنبه جمع می شدن. یک گپیگه ها در صحبت گفتم، پیش از سالهای 60 بود، می بچه بودم، محترم بای محمد یوسف یک شعر کمال میخوان، دوستان مرحمت بر دلی بیچاره من. یا یک غزل کمال میخوان معروف خواجه بهادر. آخری مطلبش همین که من همش این غزل میدونم و پیش نااهلان چی حاجت ذکر پردانی کمال، دانه گوهر چی ریزی مرغ اردن خاره را. و پدرم اشک از چشم میریخت، گریه میکرد و من حیران میده این برای چی گریه میکرد. امروز به آن نقطه رسیدم که دیر شده است، پدر نیست. این است گذشتی حیات عمر آدمی. و بار دیگر به جوانان عزتمند من رو آورده التجا میکنم که به سخن، به ادبیات، به فرهنگ از تحت دل دقت کنند. یک چی میشود که مثلا در آمدگاهی مثلا دوشنبه شهر از 4 طرف همین را اگر بنویسند، من مثلا خرسند میشم. یک شاعر اصل 13 با نام اوحدی مراغی یک 2 بیتی خوب دارد که ای آمده گریان تو خندان همه کس، و از آمدن تو گشته شادان همه کس. امروز چنان باش که فردا چه روی، خندان تو برون آیی و گریان همه کس. به مثل مضمون شعر شیخ سعدی. بله، لیکن این بسیار خوبتر است، بسیار گوارا هست و خوب است. درباره شیخ کمال خواجه خوجند گپ زدید. من یک سوال دیگر آمد. معروف خواجه بهادر خواجه، حافظ نامدار ما، حافظ خوجندی، شعرهای بلند خواجه حافظ میخوانند، شعرهای بیدیله میخوانند، شعرهای مولانای روم میخوانند، خواجه کمال میخوانند. بای محمد یوسف هم شعرهای خواجه کمال زیاد میخواند. همچنین دیگر حافظان هم همینطور است. شما هم بسیار مولوی میخوانید، صاحب، سیدا، بیدل و حافظ، لیکن من از کمال سرود خواندنتان رو نشنیدم. انشاءالله میشنوید. من بسیار غزل کمال میدونم، افسوس که در رادیو ثبت کم دارم. مثلا بچگی هم بود، خیلی سال شد، در موصول نام ولایتی رسپولیکای عراق بودیم. پیش از سرشوی نمایش همو برنده نمایش آمد، از من اکو چی میخوانم امشب نوشته میکنه. خیلی گفتم که نویس ساغری هستی شعری رهی، باز چی میخوانی؟ خیلی دیگر نوشتم و بعد گفتم که نویس سوختن گیرد شعر است که من گفتم شعر کمال خوجندی گفت. من گفتم بله، این رقم قبل نزدید آقا، شعری حضرت خواجه کمال این رقم تلفظ کنید. بعد من بسیار حیران شدم که اینقدر مثلا رغبت دارن نسبت به خواجه کمال. چی وقتی مثلا من یک شعر کمال رو به شما بخوانم، مثلا یک بسیار غزل خوب دارد که
شبی که از آتش عشق تو جانم سوختن گیرد. چراغ دولتی آن شب ز سر افروختن گیرد. زیادت میکنی سوزی دل ما از شکرخنده، نمک بر ریش اگر ریزی جراحت سوختن گیرد. کمال این شعر اگر مرغ برد با پر به هندوستان، بیاید طوطی او از تو سخن آموختن گیرد. یعنی طوطیان هند در پیش غزل کمال هیجند و نخواد که تاجیک امروز از کمال شعر می‌خواند. شما میدونید من حاضر از صحبتتون درک کردم، لیکن متاسفانه یگان سرودی نشنیده بودم. گمان انشالله. کردم که شما ممکن این شاعری بزرگ خلق ما رو از کلاسیک و اشعارهای بزرگ دیگری ما پستر میبینید. گفتم من اینطور گمان کردم، لیکن حاضر از صحبتتون معلوم شد که اینقدر احترام زیاد داشته، اینقدر میدونستید از ایجادات انشالله شیخ کمال. نزدیک آمدم من حتما صد میکنم. مثلا گفتمش نام تو، گفتا از مه تابان بپرس. گفتمش نامی لبت، گفت این حدیث از جان بپرس. گفتمش بار نشان زان دهان با ما بگو، زیر لب خندان شد و گفت این زیر لب خندان شد و گفت از گلی خندان بگو. از گلی خان. گفتمش چون پی برد چون در سر زلفت کمال، گفت با باد صبا شو راه هندوستان. تشکر. از رخت آینه تا لذت دیدار گرفت و از نگاه دیگران جانی به خود آر گرفت. خاک را از قدمت رتبه گلزار گرفت، از تو گلهای چمن زینت دستار گرفت. من چی گفتم که دیدی نازکت آزار گرفت. خاطرت از من به چاره به یک بار گرفت. خاطرت از من به چاره به یک بار گرفت. جمعی بیاد قدر چون توتی در فغانند، جمعی ز شوق رویت بیمار و ناتوانند. بعضی شهید هر سو از تیری ابروانند، بعضی چون چدیل خون از خنده لبانند. چشمان من برایت در عاشقی چنانند، از رشک یک دیگر را دیدن نمیتوانند. از رشک یک دیگر را دیدن نمیتوانند. روزه و بزمی جانان از ناز کش نشستی، با قصد جانی عاشق طرفی کله شکستی. دستم اگر نگیری هنگامی تنگ دستی، من با تو باز گویم با صد نیاز و هستی. چشمان من برایت در عاشقی چنانند، از رشک یک دیگر را دیدن نمیتوانند. از رشک یک دیگر را دیدن نمیتوانند. از گذارد دلداغ در بیابان، سرویسی هیزی قدر در باغ مانده حیران. نادیدار از اطراف زد غنچه چاک دامان، نرگیزی چشمی مستد افکنده سر به دامان. چشمای من برایت در عاشقی چنانند، از رشک یک دیگر را دیدن نمیتوانند. از رشک یک دیگر را دیدن نمیتوانند. چشمان من برایت در عاشقی چنانند، از رشک یک دیگر را دیدن نمیتوانند. از رشک یک دیگر را دیدن نمیتوانند. گل جامه در از شوق رویت انبر
شکند ز قدری مویت گل جامه در از شوق رویت عنبر شکند ز قدری مویت زهری غمیش که تو چشیدم راحت سری موزی تو ندیدم باری علمت بسه کشیدم تا آن که به عاشقی رسیدم گل جامه در از شوق رویت عنبر شکند ز قدری مویت گل جامه در از شوق رویت عنبر شکند ز قدری مویت مه را چی مناسبت بگوید گل را چی مثل برنگ گوید آتش نشود حریف خویت فردوس نمونه زی کویت گل جامه در از شوق رویت عنبر شکند ز قدری مویت گل جامه در از شوق رویت عنبر شکند ز قدری مویت عنبر شکند ز قدری مویت